مسئله 1-20. توی این مسئله میگه 3 تا تکه چوب به هم متصل شدن توسط این مجموعه پیچ و واشر. قطر پیچ رو داده 12 میلیمتر، قطر داخلی واشر رو یه مقداری بزرگتر یعنی 16 میلیمتر داده. میگه اگر تنش توی پیچ 36 مگاپاسکال و تنش توی واشر بیشتر از 8.5 مگاپاسکال نشه، حداقل قطر خارجی واشر رو محاسبه کنید. خب اول از همه بایستی ببینیم توی پیچ چه نیرویی هست. برای پیچ من می‌نویسم سیگما برابر با پی به آ و جایگذاری میکنم، میگم توی پیچ 36 مگاپاسکال تنش هست. 36 مگاپاسکال برابر با نیروی توی پیچ تقسیم بر مساحت پیچ. پیچ یک دایره، مساحتش یک دایره هست به قطر 12 میلیمتر یا به شعاع 6 میلیمتر، پس میشه پی ضرب در 6 به توان 2 پی آر 2 به اصطلاح، ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میذارم که من واحدها رو بر حسب نیوتن، متر و پاسکال گذاشته باشم. خب میتونم از این رابطه نیرو توی پیچ رو پیدا بکنم. این 10 به توان 6 با این 10 به توان منهای 6 ساده میشه و پی میشه 36 ضرب در 3 عدد صحیح و 14 ضرب در 6 به توان 2. نیرو میشه 4069 نیوتن. خب این نیرویی هست که پیچ داره به واشر و واشر داره به دیوار، به این تخته ها وارد میکنه. خب حالا برای واشر دقت کنید، واشر یک قطر خارجی داره که دی هست مجهوله، یک قطر داخلی داره که توی مسئله داده 16 میلیمتر و واشر داره با این سطح مقطع به چوب نیرو وارد میکنه. خب من برای واشر می نویسم سیگما برابر با پی به آ. خب برای واشر گفته تنش از 8.5 مگاپاسکال بالاتر نره. این 8.5 مگاپاسکال مساویه با، خب نیرو رو داریم 4069 تقسیم بر مساحت. خب مساحت قسمت بیرونی منهای مساحت قسمت داخلی. چون بر حسب قطر میخوام، من مساحت رو بر حسب قطر می نویسم. مساحت دایره بر حسب شعاع میشه پی آر 2 و بر حسب قطر میشه پی دی 2 چهارم. خب پس اینجا می نویسم پی قطر خارجی به توان 2 که مجهول ماست منهای قطر داخلی به توان 2 که 4 هم میخواد که این دور در دور نزدیک در نزدیک بشه. این 4 میره توی صورت، پس یک 4 اینجا لازم داریم چون اطلاعات رو بر حسب قطر نوشتم. در 10 به توان منهای 6 هم میخواد چون من دارم بر حسب متر همه چیز رو وارد میکنم، متر، نیوتن و پاسکال. خب از این رابطه من میتونم دی رو حساب کنم. این 10 به توان منهای 6 با این 10 به توان 6 ساده میشه، یه طرف این وسطه میکنم که این دی بیاد بالا و این 8.5 رو میبرم پایین. خب پس می نویسم دی 2 منهای 16 به توان 2 برابر با 4069 ضرب در 4 تقسیم بر پی ضرب در 8.5. خب این مقدار رو حساب کنیم. 4069 ضرب در 4 تقسیم بر 3 و 14 ضرب در 8.5. این مقدار می شود 609 ممیز 8. خب این 16 رو هم میتونم ببرم اون طرف تساوی، پس دی 2 میشه 609 8 به اضافه با 16 به توان 2 می شود 865 ممیز 8 و خب بتونیم ازش رادیکال بگیریم و قطر مورد نیاز رو برای واشر به دست بیاریم. قطر مورد نیاز میشه 29.4 میلیمتر. پس قطر مورد نیاز برای واشر میشه 29.4 میلیمتر، حداقل قطریه که لازم داریم برای واشر تا تنش از 8.5 بالاتر نره.